سلام به همه. امیدوارم روز خوب شروع کرده باشین یا عصر خوب. من یه مثل مکرونه باید بهش بگم. کدو تنبل تقریبا 300 گرم با آب میشه جوشوندش، میشه گذاشت تو میکرو. من گذاشتمش تقریبا بین 8 تا 10 دقیقه تو میکرو و با این که سیب زمینی رو باش له میکنن و سیب زمینی هم 2 تا متوسط، باز میشه آب پز کرد، میشه گذاشت تو میکرو. خوب باید له بشه، قشنگ قاطی شه. بعد این 2 تا را میشه سیب زمینی یه ذره بیشتر از اون باشه یا اینکه کدو بیشتر باشه، هیچ فرقی نمیکنه، ولی قشنگ باید له شده باشه. میتونین ادویه هم توش بریزین و یه لیوانو تقریبا نیم من آرد ریختم توش، یه لیوان پر و یه نصف لیوان و یه لیوانم نشسته یعنی، و نمک و زردچوبه و قشنگ قاطی کردم. باید اینقدر چنگش بزنین که هیچ چیزی توش نمونه، یه دست در بیاد. بعد بذارینش از 1 ساعت تا 2 ساعت استراحت کنه. حالا من بیرون گذاشتم، نایلون کشیدم روش و گذاشتمش بمونه. بعد گرد تو دستت میتونی با دستگاه بهش فرم بدین. من اینو توی یه بار تو تیک تاک دیده بودم، ولی اون یه جور دیگه ای بود. بعد من توی آب جوش یه مقداری آبه باید بجوشه. وقتی میجوشه میتونین توش یه مقدار کمی روغن بریزین اگه دوست داشتی، مثل مکرونه، و نمک، و میذارینش 8 تا 10 دقیقه. خودش میاد بالا. وقتی که اومد بالا اینا رو بذارین روی دستماله آشپزخونه که آب روش نمونه. قشنگ باید خشک باشه. بعد توی روغن یا کره 2 تاش میشه گذاشت که باید یه ذره خیلی کم تفتش بدین. اگه تفت بخوره محشر در میاد. یه بار درست کنین، واقعا خوشمزه است. من تو کاری یه بار درست کردم ولی یه سبک دیگه ای بود، کاملا فرق میکرد، ولی باز خوشمزه بود. ولی این خیلی عالی بود برای عصرا، برای مثلا توی سفره ها خیلی شکلش قشنگه. بعد سس هم میتونین براش درست کنین. سسش خامه خوراکی با پیاز ولی نباید سرخ بشه، فقط تفت بخوره، و یه مقداری باز ادویه. این وقتی میذارینش تو روغن باید یه ذره طلایی بشه که درش میارین. بعد این پیازه که یه ذره تفت دادین میتونین ادویه هم توش بریزین و خیلی کم هم نمک، و من 2 تا دونه سیرم توش ریختم و قشنگ گذاشتمش فقط تفت بخوره. بعد خامه میتونین بریزین، اونایی که دوست ندارن شیر بریزن به جای این که یه ذره ولی خامه خوشمزه تر، نصف اگه دوست داشتین بریزین. بعد پیازا را باید از توش در بیارین. اگه میخواین بذارینش توی بشقاب شکلش قشنگ میتونین هم با پیاز، ولی من پیازشو در آوردم برای ویدیوام چون که دوست داشتم اینجوری، ولی با پیاز خیلی خوشمزه بود. ادویه هم ادویه کاری یا ادویه که مثل 7 بهارات 7 بهارات و یه خیلی کم هم نمک. این باید یه مقداری بجوشه، یه ذره غلیظ بشه، و مقداری فلفل سیاه هم ریختم توش. بعد اینا را میذارین توش. پنیر پیتزا هر نوع پنیری میشه توش ریخت. بذارین یک کمی که باش جوشی اینا را بذارین توش، خیلی کم، نباید بجوشه زیاد چون سفت میشه. بعد تزیینش کنین هر جوری دوست دارین و دل خوش و سلامتی و آرزوهای خوب برای همه. که بتونین ویدیوها را تا آخر ببینین ممنونم از همتون. شب و روز خوبی داشته باشین عزیزانم.